وای به تو زدن. وای وای زدن. به تو زدن. وای چیکار کرد. وای به تو زدن. وای وای زدن. به تو زدن. وای چیکار کرد. وای به تو زدن. وای وای زدن. به تو زدن. وای چیکار کرد. وای به تو زدن. وای وای زدن. به تو زدن. وای چیکار کرد. وای به تو زدن. وای وای زدن. به تو زدن. وای چیکار کرد. وای به تو زدن. وای وای زدن. به تو زدن. وای چیکار کرد. وای به تو زدن. وای وای زدن. به تو زدن. وای چیکار کرد. وای به تو زدن. وای وای زدن. به تو زدن. وای چیکار کرد. وای به تو زدن. وای وای زدن.